دوستان من، دنیا دلبری میکنه، درسته؟ دنیا چیش دلبری میکنه انسان رو؟ چی موجب میشه؟ نه بگو به من، چی موجب میشه ما علاقه‌مند به دنیا میشیم و به آخرت توجه نداریم؟ بهشت از ما دلبری نمیکنه اما دنیا از ما دلبری میکنه. بگید، جواب بدید. سرگرمیه. تو بهشت هم سرگرمی هست، بهترش هم هست. نقده، درسته؟ چند نفر موافقن؟ نقده. باور بفرمایید یه بحثی 10 محرم میخواد که من برای شما جا بندازم که نقد بودن دنیا انسان رو جذب نمیکنه. دنیا انسان رو جذب نمیکنه. چون دنیا انقدر هر گلش یه خار مغیلان وحشتناک داره که فقط بلد حال آدم رو به هم بزنه. درست به دنیا نگاه بکنی، همین دنیای نقدی که گفتی، غذا خوردن یه همچین افتضاحی رو به بار میاره که حاضر نیستیم ما اسمش رو ببریم تو جلسه. غذا خوردن از دهنت میفته، خوابیدن این که عین مردنه دیگه ازش لذت نمیبری. از نقد بودن دنیا نگو، نقد بودن دنیا اثری نداره. آخرت چون نسیه است در دل ما نمیشینه. ببین دیگه ما خودمونیم دیگه، خالی بندی هم حدی داره. شما که میدونی جوونا هنوز ازدواج نکرده چه خیالاتی برشون میداره، برای ازدواج فکر میکنن اوه چه خبر خواهد شد در آینده. خیالات لذتش بیشتر از عینیاته. پس نقد بودن دنیا جاذب تو نیست، نسیه بودن آخرت رد کننده تو نیست. دنیا ذکرش ما رو خراب میکنه، یاداوریش ذکرش ما رو خراب میکنه. دنیا نقد بودنش ما رو خراب نمیکنه ها، یادش ما رو خراب میکنه. دنیای نقد ذکرش ما رو علاقه‌مند بهش میکنه. آخرت بدون ذکرش آیا علاقه‌مندش خواهیم شد؟ در سبک زندگی خودت ذکر آخرت رو قرار بده. ببین دنیای نقد رو اثر داره، والله العظیم اثر نخواهد داشت. برای این که ذکر آخرت زیاد بشه چیکار کنیم؟ امام باقر علیه السلام میفرماید روزی 50 تا حداقل آیه قرآن بخون. میفرماید در 14 نوبت قرآن بخوان، نه در یک نوبت بخوان جمع کن برو کنار. قرآن اساساً کتاب ذکر الاخره است. دقیقه یه دفعه آدم میبره تو بهشت، جهنم میاره. دقیقه دفعه میاره. چی موجب میشه ما از آخرت فاصله بگیریم؟ یاد نکردنش. و قرآن بهترین برنامه است. دنیا ذکرش ما رو خراب میکنه، یاداوریش. در سبک زندگی خودت ذکر آخرت رو قرار بده. ببین دنیای نقد رو اثر داره، والله العظیم اثر نخواهد داشت.